با سلام و درود احترام کنم هموطنانم در جای جای ایران و دنیا. داشتم با تعداد جوانا صحبت میکردم که دو سه ساعت طول کشید. آمدم برم کارام بکنم که بشینم یه خود جواب کامنت ها رو بدم. یک خبر از آبادان برام اومد که آقای صدیقی، آیت الله صدیقی، امام جمعه تهران حرفای زدن. اول حرفاشو میخونم بعد جوابشو میدم، بعد یک سری مطلبی دارم که خیلی جالبه. خیلی جالبه. امام جمعه با گریه اگر رأی ندهید رفتگانمون رو هم از قبر در می آورند. آی صدیقی، یا روانی هستی یا روان پریش هستی یا خودت به حماقت می زنی. حماقت و خریت نماش یکیست. امام جمعه خامنه‌ای در آبادان گفته توجه نکردن به شایعات و اخبار جعلی منتشر از سوی دشمنان در روز انتخابات بسیار مهم است. کدوم اخبار جعلی؟ چه حرف مفت می زنی؟ خجالت بکش، پاد لب گور کسافت نجاست بدبخت فلک زده. رضا شاه 16 سال سر کار بود در اون شرایطی که از قاجار ابو اجداد شما تحویل گرفته بود. ظرف 16 سال مملکت به کجا رسوند؟ با اون امکانات نداشته، با اون مریضی، با اون مشکلاتی که هست بود اون زمان. محمد رضا 37 سال در زمانی اومد سر کار، 24 سالش بود، 22 سالش بود. انگلیس یه بار، آلمان یک بار، شوروی یک بار، هر کدوم یه بار محاصره کرده بودند. اون قبایل عرب ها یک طرف و اون میرزا خان کوچیکان جنگلی یک طرف و جنایتکار همه جمع شده بودند. شاه در اون بره از زمان سر کار اومد و مملکت ظرف 37 سال به اینجا رسید که تحویل شما کثافت داد. اما تا سال 50 پول دار شد. وقتی شایعات اینها هم مال بیشور، بدبخت بیچاره، به چه قیمتی میخوای زندگی کنی؟ حرفی بزن که به نخندن، ابو اجدادو قبر نریزونن لااقل. بیدیم شد چقدر فحش شنیدی از این کار. بچه ها اینقدر دارم نوشتن که من جوابات بدم. کثافت، کثافت یعنی کسی در جایی که باید باشه نیست. شرم کن، تو با ابو اجداد شرم کنید. گدازاده های کولی زاده، بیشرف حروم زاده. وقت شما میدونی یعنی شایعاته که دو سازه بزن حاضرتی از قرب محاصره دیگه. 16 سال داشته که دنیا دیگه ماتشون برد، که برای همین اومده اول انگلیسی بیشرف ماتش برد از حرکت رضا شاه. خب این چی کار میکنه؟ من مرد داشتم که تا چند سال اصلا هیچ کس محل نمیداد، ولی با زیرکی خواستش با مصدق از اون حرابیزی شد. اون از اون مصدق خواست برگردونه به زمان قاجار، میگفت آقا برگردی دوربره همه بردرزن اون احمد قاجار 14 تا 18 تا سیغیز در 14 سال داره. باز این جامعه درست که شما سه خودتون آقای مصدق و افصال هم که صافت هایی نجاست. پس آقای صدیق بس کن، برو بمیر، از خدا رو تونی مرگ کن، امشب بینه سردو بهتره. من میبینم تو زیر دست پای مردم، هرچند جونی نداری، ولی این حرف هایی که امشب زدی و او افت پشت قبط چرا در نیارن؟ باید در یارن. شما نجاست ها رو در یارن، باید بریزن اونجایی که باید برید. بله، به شایعات اخبار جدید منتشر شده از سوی دشمنان در روز انتخابات بسیار مهم است. از توجه نکردن دشمنان شب روز توطئه میکنن. تو هم شدی خامنه‌ای، تو هم در جا باسن خامنه‌ای، کثافته. توطئه میکنن، شایعات اخبار دروغ، کذب، افترا، همه چیز مال خودتونه. این همش به شما میچسبه. بگید توی 44 سال چه گوهی خوردید؟ یک کارتونه بگید. از روزی که آمدید مأموریت تخریب داشتید، مأموریت خراب کردن داشتید، حتی به خودی خودتون رحم نکردید. فقط داره جنایت و خرابکاری اومدید، داره نوکری دیگران اومدید. چون شماها یه قومی هستن توی کشور عربی، تو عمانی برابر، که اینا برده به دنیا میان، برده هم میمیرند. این شما کسی کولی وجود میاد، کولی هم میموند و که کولی هم میمیرید. شما چه جنسی هستید؟ شما بردگی و موضوع رو دوست دارید، باید زندگی کرد، بزرگ شدید، مرور چیزی که نمیتونه حس مقصومه دیمی گنجه، با اشخال کولی کسافت عادت کردید، فلک زده.
دشمن شب روز توطئه میکنن شایعات اخبار دروغ کذب افترا که میخوان مردم سست کنن که نروند انتخابات پای صندوق های رای، اما انداختن یک برگ رای هم خودش یک تیر است، خودش یک موشک است در چشم دشمنان و معاندین. در چشم شما هاست. شما دشمن از شما دشمن تر من بگیرم کسی داره؟ نه که تو همه تو. اگه 4 تا دست خوب تو شما پیدا بشه تو شما ها گمه. صدیقی بس کن، شرف بس کن، حرومزاده بس کن، زنازاده بس کن. همین که اینقدر ترسیدی خودش خیلیه، گریه میکنه همین خودش خیلیه، پستای آخره آقای صدیقی. آخو صدیق موجوبه خامنه‌ای در تهران نیز با گریوزاری گفت سلاح تبلیغات دشمن بسیار پرحجم است. شب روز تو شما خوراک میدین بهشون، شب روز توپخانه های تبلیغاتیشون قلب جوانه های ما رو و فکر مردم ما رو هدف گرفته است. با این همه تبلیغات که میخوان مردم ما رو از انقلاب و نظام مایوس کنند، نظام شما چه گلی به سر ملت کشور زده؟ نمیدونم واقعا در خلوت خودتون چی فکر میکنید حرومزاده ها؟ چی فکر میکنید که حق به خودتون میدید؟ این جوان هاست توف دهن شما میکنند، توف به جد آبادتون میکنند. این جوان هاست روزگار شما سیاه خواهند کرد. نو افراد نیستن تو مسجد بشنن سرشون بالا باشه هر چی هم کار بخوام بکنند. اینا بز اخفش نیستند. بله، به این نظام ما رو از انقلاب به نظام مایوس کنه، از شما ها رو، شخص شما رو، و بین مسئول مردم جدایی بندازن، پرچم ولایت رو به غربت مبتلا کنند. و افسود بعضی ها با خود ما هم این بعضی ها با خود ما هم این مأموریتی که شبکه بیگان دارن میآیند میگویند آقا چه انتخابات، چرا ما در انتخابات شرکت کنیم؟ این هم مشکلات داریم. لذا این انگیزه حضور در پای صندوق انتخابات انگیزه عقلانی شرعی سیاسی بسیاری شور کلمات یاد گرفتین آقا تنها یاد گرفتین رو بصیرتی و ولایت مداران است که اگر ببینند ملت متلاشی میشه متلاشی است میآیند و اون رفتگانمون رو هم از قبل در میآورند. به پیشاپیش بگم که این کارو میکنند، خیلی جا هم کردند. امشب یه آقای کلیپ میدن از آقای فایل، آقای رهبر، آقای اسمش یادم میاد، بچه بازه خدمت شما هستم که این پرونده این از رو اول اون آقای ما در ارتباط بودن، چند نفری هم در ارتباط بودن، خیلی هم تلاش میکنم کاری انجام بدم، در حد توان تونست که انجام دادم. اما جهت اطلاع بهتون بگم که اسمش رو نوشتم یه فراموش کردم، پیری سعید توسی. افراد عین این که از جوانی شروع به کار میکنن، حتی که مختصی نیست، همه اینجوری هستن، شروع به این کار میکنن در دوران جوانی و اینها، اینا وقتی یک سنی ازشون گذشت، اما بالای 40 سال 42 سال دیگه از نظر فاعل بودن دیگه ضعیف میشن، بعد مفعول میشن چون با لذت ببرن، انزال بشن. اینا یعنی هم چند سالی هست که مفعول واقع شد، به اونایی که تجاوز کرده بوده خیلی کارا کرده بود، حالا اونا بی تجاوز میکنن، پولم میده. آی سعید توسی دنیا داره مکافاته. همون بچه همون بچه قرطی که بقید دستت بود، اون یکی از فایلین توست، به من گفتن قبلا دیگه برو حساب کار خود. باز این روحت بودم میشه ها، شک نمید، چون اینا رو من دارم از نظر مورد فعلی بگم، ولی آقای ایرج میرزا اینا رو قشنگ باز کرده و گفته. عارف نامه که داره میگه توش، اونجا میگه که مثلا رفیقش میفره من از کار افتادم، فلان میگه خب از کار افتاد کار دیگر بکن، لااقل این ترک نشه این در تو حالا تو هم دیگه همینطور هستی. اینم بعضی هم که گفتم و آقا حرف زده بود و خواهد بهش بگم که. اما خبر مهمی که میخواستم بهتون بدم رو بحث مرعشی هست. مرعشی برادرزن هاشمی رفسنجانی، بهش پیغام پسغام کردن و این اومده از یک کانال خود خامنه ای پخش کردیم که آره بیاین یه جوری سر و صفا کنیم و فلان کنیم، من راجع به اکبر بد عمل کردم نه، ولی تو بیا یه جوری که آبرو ما حفظ بشه این مسئله رو ترجمه شروع، چون مرعشی در کلی آدم سیاسیه با اون موسویان و اونا سفارت آلمان اینا خلاصه کیم هستن. حالا آقای مرعشی تشریف بردند
و گفتن که بیایم بریم با رهبر صحبت کنیم، قدرت رو تقسیم کنیم. کدوم قدرت مرعشی؟ کدوم قدرت بچه قیرتی؟ قدرت چی داره الان؟ آن یه سری قدرت چی بده به مجلس، یه سری قدرت چی بده به دولت، یه سری قدرت، کدوم قدرت؟ تو هم شایده میدونم عباس غفاری هستی که صفحه بس کنید دیگه، مردم از یه حرف حالشون به هم میخوره. این شب بچه هم بوده آقای محمدی قالی با افرادی میبینیم حالمون به هم میخوره، باور کن قی میکنیم. قالی با افرادی میبینیم حالمون به هم میخوره، باید بار بقیه شده سب کارشو بکنه. قالی با افرادی سب کارتو بکن پد بخت فلک زده. آقای مرشی این طرح رو واسه عمت برو بذار، نه خامنه‌ای قدرت داره تو دعوان اختیار نکنید، نه مجلس قدرت داره، مردم اهمیت نمیدن بهش، نه دولت، دولت رئیسی قدرت بدن بهش که چی بشود؟ می قدرت است نبود حالا. بازش روحانی معتقد خامنه‌ای و جمهوری اسلامی در قم. محمد تقی اکبرنژاد استاد حوزه علمی قم در روز شنبه 28 بهمن 402 توسط مأمور امنیت جمهوری اسلامی بازداشت شد. همون آقایی که افعال داره بعد میخونه بعد. خبرگزاری حقوق بشری هرانا با اعلام این خبر نوشت که این روحانی توسط مأموران سازمان اطلاعات سپاه قم دستگیر و مکان نامعلوم منتقل شده است. این روحانی منتقل بیش از این در نیز توسط اطلاعات ویژه روحانی احضار شده و کانال های اطلاع رسانی او در شبکه اجتماعی ایتاب اتهام تبلیغ علیه نظام و تشویش از هنو عمومی مسدود شده بود. سازمان اطلاعات سپاه پاسداران تاکنون درباره دلایل بازداشت این روحانی تاکنون سکوت کرده، اما برخی کاربران شبکه اجتماعی اظهارات انتقادی او در هفته‌های گذشته را دلیل بازداشت می‌دانند. محمد تقی اکبرنژاد اخیراً در اظهاراتی به قابل انتقاد نبودن رهبر جمهوری اسلامی و ناکارآمدی حکومت از 45 سال انتقاد کرده و در اظهاراتی به نقل از شهروندان گفته بود خامنه‌ای رهبر فلسطینی‌ها و یمن است نه رهبر مردم ایران. روز گذشته نیز ویدئویی در شبکه‌های اجتماعی منتشر شد که سر دادن شعار علیه او پس از نماز جمعه قم. ولی خب حرف خوبی زد، حالا کار ندارم سوپاپ بود نبود، ولی حرفی زد که خیلی جرئت نمی‌کرد حرف بزنه. آمریکا گفته که روسیه در توسعه یک سلاح نگران کننده ضد ماهواره است. راجع سلاح اگه فرصت صحبت بکنم قول نمیدم، ولی صحبت خواهم کرد، به خصوص بخوام ایران رو بیارن بکنن یک گرسنگی به آرزو گور میبرن. ویدیو ارسال از اصفهان نشان میدهد که در ساعت پایانی شب 28 بهمن مالباختگان در مقابل صندوق غذاحسین المهدی در زنبیه اشتباه نگم اصفهان تجمع کرده و خواستار بازگردان سپرده‌هاشون شدن. فردی که روی ویدیو صحبت میکنه میگوید این ساعت که ساعت 10 شب 28 پشت بهمن ما برای اولین بار است که به اعتراضات مردمی واکنش داده شده و ماموران 110 آمدند تا مالباختگان را متفرق کنند. در روزهای گذشته تصاویر در تجمع مفتجه مالباختگان در مقابل صندوق منتشر شده بود. رسانه های داخل ایران از جمله خبرگزاری صدا و سیما هم از شکایت شهروندان از فساد و کلاهبرداری در صندوق غذاحسین المهدی اصفهان نوشته بود. خدمت شما عرض کنم که طمع بد چیزیست. مگه همین شبکه تلفن ماهواره‌ای که اومد از اسم کوروش استفاده کرده؟ آخه تلفن آیفون 200,000 دستگاه بیاری دونه 25 تومن میخواد بفروشی. یعنی کسی که رفته ثبت نام کرده این پولا به اون ورشه رفته، والا دیگه چی بهتون میگم، گفتن نداره دیگه مشخصه. چه کسایی هم تبلیغش رو کردن. آقا جان تو باید فکر ندید رو فرمتون پول تو گرفتی ولی فوش هم میخوری، بی اعتبار هم میشی، وزن برداره چه اسم یادم میره سر تبلیغ یک کامیون به خاک نشست رزازاده نمیدونه رفت تبلیغ کامیونی کرد اونم کلاورده هم پول مردم ادش رفت. آقای مرعشی خیلی زود دیر شد. ایام بکام روزگارتون خوش تا که بعد.